بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وهو خير ناصر ومعين. وصلى الله على سيد الخلائق أجمعين وعترته الأقدسين. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. اللهم عجل لوليك الفرج والعافية والنصر. محترم ناظرین سلام علیکم. و دی ایام کن ستونی آخر کن تون منان یری یلکنیانوک الحمدلله لیگنا خیخمار واش چیکیوت کی غن یری شمینی اتوک بسه شمینی مینا فاتح خانی ره قرآن خانی ره مالی عنوانی کا یا آیان طور طریقانی کا زسناریک غن یری یلکنیانوک شمینی اتوک بسه کومینا صدقاتی لاس خیک غنیری معاشره نو غنیری جامعه نو غنیری اتاپونی زمانیانو نا جولن چیدنی سخپا غنیری دیتوس پیانوسی الحمدلله لیکن لخمونه هم با درواج حسنا زسناریک دا غنیری معاشره نو جولنیوت. لہذا سوال مامو دی فاتح خانی نا انسان دنیای کنرگا لرگی اپنا آیا کومینا فاتحہ جاق سے فائدے گیوتا یا آمید آیا انسان دی دنیا پی نرگل بنا یہ کہ کوئی زندگی ختم سوسینا آیا یہاں عالم چیاں زندگیت پینا محنتی مختلف سوالات کن دی تسکنیانو خصوصاً سوشل میڈیا رواج پر زیادہ گوانا ہم شبہ طوری کا ہم زسناریک نا ایز تخفہ چمینا مختلف طور طریقانی کا دی سوالات کن غنیری معاشرین و بالخصوص غنیری جوان کنیس مطرح غنیران لتھونت. لہذا دی جلسہ چیانو نا دی تمام سوالات کنی جواب تاما نین مسمین و لیگنا طولانی گوچایوت. لہذا مختصر زسناریک نا کچھ حد تک آشنائی مینا غطان جلسے جاق سے درین زسناری نا پوڈکاسٹک کہ دیانو دی سوالات کنی جواب تامی مینا لیگنا عزیز ان میں محترم مہمان نیسیت حجت الاسلام والمسلمین شیخ باقر فیقبو و شیخ حسین فیقبو و انشاءاللہ خونز دستناریکنا بہتر اندازی کا سوالات خیق کی عام غتی جامعین و مطرح گویتا یدون دستناریکنا یدون یعنو نا سوالات خیق بے عنوان نمونہ انشاءاللہ اساتیز کنی خدمت یعنو پیش بیت تاکہ بہتر جواب چک غنیران حاصل و دیون سبب چیک در واقع غنیری اعتقادات کن محکم گمینا. لہذا پہلا شیخ باقر شیخ پلاس عام غنیری معاشرین و خصوصاً غنیری جوان نسلیانوک دچق مسئلے پیش بینا کہ انسان دنیای کنرگال رگیاب نا خوز باکھن پنا بس سوں اب دی دنیا پہ کنرگال رگیاب نا کھوے روح پو گر عالم چیانو آیا یو ختم سوسینا جس طرح کوئی بدن پو دنیای کا نسرخ پو بیمانا آیا یہ کا کوئی زندگی اختتامی کا تھونینا نایا یا نا کہ قیامت چیگت غطان دی قیامت سخ پا انسان پو دیاں عالم چیانو لسپین دی باریانو گیرس بیان بس غتی اسلامی چی نظر چیگت قرآنی سنتی تاکہ غنیری دی پروگرام تکھن کن کچھ حد تک تخفاگی کا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله آل الله واللعن الدائم على أعدائهم أعداء الله. أما بعد فقد قال الله الحكيم في كلامه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. بعد الحمد ثنا الهی ابتدائی کا برادر محترم آقا شیخ حسنین مفسری فقهی تقدیر و تشکر عرض بد کی یری فقپس دی مهم این میت بی پروگرام پو برنامه و جخص بی و دی پروگرام پو لال تکن کن لا سلام و عرض ادب بد.
يريدي سؤالي جواب يعني دي آية شريفة ذكر سنن يري سؤالي جواب دي آية شريفة مضمون بيانو يونسيوت خداوند متعال دي آية شريفة بيانو كسل بيانو ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون إنسان دنياي كنرغلنا كونرغل بلا جوغنا برزخ چيگيوت دي برزخ بيانو إنسان دي أرواح كن منتقل شچا دونغا سقفا إلى يوم يبعثون تا قیامت سقفا عالم برزخ هم لشه دی ارواح کن عالم برزخ هم نکن چان دی خود برزخ چی ازرد عالم برزخ چین خود برزخ لغت یعنی برزخ معناو فاصله ازرد شی نیسی بر پیانو چیشک فاصله چیتن دیول ازرد این برزخ چنانچه لغویون کنیست كتب لغويان نقل بس بمطابق برزخ معناه تنقل الحاجز بين الشيئين شيء يسيباريان چيشك حاجز و حائل شتن پرده شتن فاصله شتن دول ضربت برزخ اما برزخ اصطلاح يعني نتي ديني اصطلاح حسابي کا علماء اصطلاح حسابي کا عالم برزخ یک عالم چیگین عالم آخرت نه عالم دنیای برین یاد باید بی عالم چیک انسان دنیای کنار قلبنا ادی عالم برزخ یانو انسانی دی ارواح کنچی شچا منتقل شچا چنانچه امام صادق صلوات الله و سلامه علیه فیقپوس دی آیه شریفه ها و من ورائهم برزخ الى یوم یبعثون دی آیه شریفه زیل یونگ امام صادق علیه السلام فیقپوس کسل بیمد البرزخ هو القبر برزخ در نچین قبری ان القبر قریب به این مضمون امام فیقپوس کسل بیمد دی گناهکاران کن زرنا دی عالم برزخ یانوک عالم قبر یانوک لمعیشتن زنکا زرین چه تعبیر بسیاد دی گناهکاران نه کافران نه مشرکین کنی فرس عالم برزخ یانوک یک سخت این میت به زندگی که لن امام فیقپوس خداوند متعال نزدیک سے کسل بیمد قریب به این مضمون که امام فیقپوس کسل بیمد ان القبر لروزة من ریاض الجنه و حفرة من حفرات النار دی قبر زرنا انسانی دی قبر پر زرنا انسانی دی نه رفتار و کردار مطابق ها یا نه دیو بهشتی باغ سر کنشتن باغ سر چی چچا دی عالم برزخ پو دی قبر پو یا نه جهنمی میدون کنشتن نه میدون چی چچا لذا دی حالت په عالم برزخ یانو دی انسانی دی ارواح کنی فرز دی حالت په پیدا شانه امام صادق صلوات الله و سلامه علیه فیقپوس یان روایت چی مطابق کسل بیمد چی زر کسل بیمد انی اتخوف علیکم فی البرزخ نا امام صادق زرنا عالم برزخ یانو کنتان شیعیان کنی که نجیکست دن راوی سوال بس امام فیقپوله راوی زرت قلتو عزیز امام فیقپوله مل برزخ برزخ چین زربن امام فیقپو جواب تمت هادی برزخ البرزخ هو القبر منذ حين موته الى يوم القيامه برزخ زرنا انسان دنیای کنر قلبنا تا قیامت عالم چانوک برها چانوک مدت چک ملسا چجوک ستن لوستن ده مدت بزرنا ده برها زرنا چین عالم برزخن لذا التوز ده انسانی دی بدن پیشیدن روح په جدا شانه دشک علما کنس تعبیر بس به مطابق انسان دی ارواح کن یک اجساد لطیفه کتیم ها دی عالم برزخ خصوصیت بکنن خصوصیت چیده دی عالم دنیای خصوصیت په عالم برزخ دی خصوصیت په مت عالم دنیا زرنا عالم مادین و علل و اسبابی که خاصیت پی عالم چی دیانا عالم دنیای خصوصیت په عالم برزخ نو مت پنا دی ارواح کن انسانی دی جسم مادی
شیطانون دنیاوی شیطانون جدا چانا دی عالم برزخ نه مناسب این میاد بی جسم چانو لطیف این میاد بی نرم و حسا این میاد بی لطف چان جسم چانو قرار شچا علما کنی دی جسم پلا دی جسم برزخی لتعبیر بید جسم مثالی ها و جسم برزخی دیان قرار سون سنا بعض روایت مطابق ده بعض روایت مطابق دی ارواح کن منتقل شچا وادی سلام یانوک ها وادی سلام یانوک بعض و ارواح زرنا منتقل شچا وادی برهود یان دی بریانو مختصر بس انگر روایت چی نقل بده اسباق بن نباته حضرت امیری اصحاب کو نشتن صحابه گن دی اسباق بن نباتس نقل بد حضرت امیر علیه الصلاة والسلام فقفو کوفی شدن خارج سونگر نجف سی طرف له نجف سی اطراف نجف لها کنار نجف له یک قبرستان چیود کن دی قبرستان پوده حضرت امیر فقف پوده که دفن شانه دی قبرستان پو وجود اسپینه نه قبرستان نجف کی کنار نجف یوتن دی وادی سلامی دی قبرستان پو کافی سال پہلے دی قبرستان پر وجود یاد کنیل ها چنانچہ حضرت امیر فقفی دی زیارت یک شنبه آنو ده چنانچہ اشاره سوسیات دی زیارت یک شنبه مطابق حضرت امیر فقفی کنار لا سودفونیات حضرت آدم نه حضرت نو چنانچہ دی تعبیر پیون سیات زیارت یک شنبه آنو وعلى زجيعيك آدم و نوح علیهم السلام مچی سلام بو یری کدو گیا علی و دون یری دی طرف میسکا یری پهلو میسکی کنار الله آدم نه نوح دفنیتن دی بزرگوار میسکی که مچی سلام پدوکشی لذا دی قبرستانی کی نجف اشرفی کا واقع یوتن وادی سلام چنانچه وادی سلام یانو حضرت صالح علیه السلام و دون پیامبران الهی اذکری دی رضا پو امیر المؤمنین علی علیه السلام کنا اجازه لنا اجازه طلب بس یا علی یرز زرنگا اجازتون دی رضا پو زرنگا زیری قدم مبارکی ها وجود شریف پرسیانو از بهن بک تینو زربن حضرت امیر علیه السلام فقوس کسل بیوس یا قنبر یرز دل اسپوما بس چه زربنه دل اسپو موجب چه دی ملسا پیانوک دی قبرستان پیانوک ارواح کتیود دی ارواح کن لا مزاحمت ایجاد شد زربنا اسباق بن نباتات زردنگاس علیل لقصنا ارزه بس یری منظور پوچین دی ارواح کن لا یرزگیو مزاحم شد آزار و اذیتی سبب شد زربنا علی فقز کسل بیوزها یا اسباق اگر نامیستن یری چشم بصیرت پو بینا کتیود پینسوک پنا یری میک پیکا پرده کتیود مت پینسوک پنا یارانه تونچه اینا پا دی ملسانوک ارواح مؤمنین چی سونسیود جمع سونسیود و ارواح مؤمنین جمع سونسنه با هنچی بیند صحبت و گفتگو بینچیود و علی فقز کسل بیوز انسان مؤمن دنیای کنر قلبنا ها دی جگانوک دی قبرستان پیانوک جمع چچائن و انسان کافر دنیای کنار قلبنا ارواح کافر نا گناهکاران کنزرنا وادی برهوت یانو چی چچائن تنچائن لذا خلاصه انسان دنیای کنار قلبنا عالم دی ارواح نما عالم برزخ منتقل چچها دنا عالم برزخ انسانی در رفتار و کردار مطابق در عالم برزخ و اگر آرامیش کتوشنا انسان از دنیای کا اعمال کن نور اعمال کن ملکت و شانس دنیای کا نرگل سدنا آرامیشان نعمت الهیان کن متنعم نشین اگر نامیسن نافرمانی الهی کتو بسنا دیان کن آزار و اذیتان لشین بخشید سر موضوع گوانا ناظرین بهترین اندازی که شیخ فقط بیان بس که انسان دی دنیا پو انسان اختتام منسو بلکہ ہنے رال جور تخفصو انسان دی عالم پیانو نا انتقال گو چنسو عالم برزخ یانوک و نی عالم برزخ پی انسانی حالت پو گتخ چگلوش چنزسنا بیان سن که لیخمو لز بسیت کن کن لا یا برزخ پو بهشت باق کن یانو نا باق چگلن میں انسوک لہذا دیکا نیدی سوال پر پیش آمد شیخ سبحانی فقط کنگاتانش تخفیه به کوشش بید که اگر انسان دنیای کنرگل دنیا این الدنیا مزرعة الاخره دنیا این انسانی خدای عبادت مینا
انسان خلق بس وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون گوانن انسان چگس عبادت یانو کوتاهیک بس یا د دنیا پو کی آخرت مزاینا خاص دیانو زسناریگنا خوش آخرت مینا تلاش کوشش چی ما با دنیای کنرگل رگل بنا غتان دیوش تقفصون که قیامت صفان غتان عالم برزخ یانو لسچین سک حساب پو کتاب پو غتی قیامت جغل گوین گوانه دی عالم برزخ یانو غتان غتی لشچگیوتا تا که یده غتی گناه کنی بخشش ذریعه گیگ و یا غتی لیخمول است کنی یانو اضافه گوی آیا ذریعه تدی بارنو شیخ حسین فیاض بیان بنریل. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم لا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم ولعن أعدائهم أجمعين. بندسان شیخ حسنین فیقبولا شکریه ادابت زحمت بسه دی برنامه پو تشکیل بسه نتی وظیفه مردم نسبت لا ادا باید بی چوز نسبت لا و دی چوز با مردم کن لا لب چک باید بی زمینه فراهم بسه دی برنامه پو کس اجرا باید بی تلاش بسه خواه خدا نصیب سنگتنگ عملا مردم نسبت لا امور دینی باریانو خصوصا دی مطالب کن و خدا نه پیغمبری سنگن یری که موظف بس بی وظایف شرعی کن خدا ارسح مزاد پوز ادا باید بی سغ نصیب نه توفیق سن شکل کی شیخ باقری فیقبل تشکر بید بیان بس انسان غن یران بنی آدم فنامن بقاین خلاصه غن یران در واقع نک دنیاتی که یود تنشی سیود دنیاتی که منتقل سونس عالم برزخ لبانه امبون حیات پو چک شروع چچین خیال مبشک غن یرس کی غن یران دنیاتی که حیات یود دنیاتی که درن حیات میت حیات حقیقی پو و ده چشم حقیقی پو درن نتی دنیاتی که بسمت نام بچین شیان عالم برزخ منتقل شانا چوک نیت پو سچین پیغمبر خاتمی فیقوز کسال موس الناس نیام فاذا ماتن تبهو یعنی چی عالم برزخ حیوانه امبون نیت پو سچین دروانه امبونا دنیاتی که نورو لس بسدنا او دی اثر پو درن چوک شیان پتا ہے چاہی دی نورو لس پو لیخمو این من سپا خدا نه پیغمبری که دستوری که عمل بچست پو لیخمو این سپا ها خدا نه پیغمبری نافرمانی بس پوید پی دنیاتی که اثر پو هنجه گناه اثر پو نن نورو لسی ثوابی اثر پو درن چوک مثلا شیان انسان لپتا ہے چا لیزا دنیاتی که یود تن انسان لدرن منسمن تنس یود کنی انسان چگنا مثالین اگر نام سنسوه که تو توفیق چانا دی منسمن پو ختم بس نیت سات پوید پیده انسان پو لیگی سوده چانین من ایران دی فرس خلق بس دنیاتی که لیزا سوال پہ جواب پو تانچین خلاصہ منتہا دیو مناسب شیز خلاصہ واقعاً کہ انسان الدنیا مزرعت الاخرہ غن یرن دنیا تی کا کسب و کار بھی مینا خدا از خلق بس این کسب و کار پو چی فرز آخرت فرز کور نگار چچین عالم برزخ چچین لغس خدای رو اللہ انا للہ و انا الیہ راجعون خدای رو اللہ لغس چی اولین مرحلہ منزل پو عالم برزخ کی کسال مستا قیامت سقبل رشین دره ولی عدت نگیت پو چوک سطح انسان حس یونچا احساس یونچا یا بیهوش سوم میا اپریشین بزنه ابریشین بیمان پسقپات 7-8 घंटे ख्वा बेहोशीस मान तंग से चा पता है चमेंदे वाले ओदे बेहोशीस मान पो तमाम छाना ख्वा पता है जिन ngara अच्छी बासुक अपरेशन बासु या जरमो दोत सुक देतर पुदिया मिसाल पो घरंग इन आलम वरज़ख मुंतकिल शायद पे ए आलम पे लेवाने बोन राय दुनिया ति बस पे अमल पो खुरी छचिंजिया नोरो बस न नोरो यम्बो मुतमस्सिल छचा कबूरियां लेवाने बोन आलम वरज़ख न कबूरियां नुक غنی بس نه غنی خوران تمثل سوت دیانه یمبول شتا قیامت سقپا لذا اصل اولی پو انسان لا تزر وازره وزر اخرى
گا انسان چیز نورو بسید ندی و بال پویان چی یونچمن گا انسان چیز غنی بسید نه و دی غنی و بال پویان چی یونچمن رنگ سوسا یونچین دنگاز نورو بسید نگاری نوری کریش چه ناز غنی بسید نه نگاری غنی کریش چه لیزا روایت یعنی یادیا فإذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا ثلاثة ذریعت خلاصه وقتی که بنی آدم دنیا تک نرگال بنا عملی رجیستر کوی بند شدین خلاصه کورس کسو بسد نان ما بسد نان یان بند سونسین ها منتا بعض روایات یانو تخصیص تان ما سونسد خلاصه نه بعض چیزات انسانی دنیا تک باقی لوشین درن کوی پرونده عمل چیجو بند مچالوشین دو کوری اینها دنیا تک کورس بس باید پیکاسو بین سوم سونج دو تو لاس سومیت خلاصه مولا امام صادق فقط دی روایت پل خلاصه فإذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا ثلاثة انسان دنیا تک نرگال بنا کوئی عمل پو بند چچین مگر عمل سم نلوشین البته دیو دیانا میت پو قرآن نسبت الله قرآن سونس دی خورز لسنا سم بسد لوس پوید پی لس دی خیر پو خلاصه لوس پوید پی خیر کا تو بسد نا دی ثواب پو انسان لس بزین چچین ریا دیانو نچک چین چیز بنا امام صادق فقط روایت چانو کسل ملوریا خیر ما خلفه الرجل ثلاثة بهترین چیزی که انسان دنیا تک سکیور شتن شیع نوخاف هنچینن دو عمل سمیت خلاصه دو عمل چیو جو سمیت خلاصه چک چک بو ولد صالح استغفر الله له استغفر له یا یستغفر له ولد صالح یستغفر له ولد صالح چی ده انسان پس کیره سونسد نرک ده ولد صالح پس چی وچنجو او ده اتی حقیانوک او ده غلکن کنی حقیانوک کنن اتا مصداق اتم پوینده ولد صالح کتیود ممکنین اتاین صالح چانیم بونه كل مؤمنين كوشي بچن ایتو بچن صالح سومتانا اتا مستاق اتم پوینده اتانن امانن فونونن ککانن کرتا ذات وارث گامی خوشی بجو ایتو بت خلاصه ولد صالح چکتو تربیت تنسد نلیزا ولد صالح تربیت تنموید به خدا نتانا توفیق نصیب سونشک دیو چوگش هچمن ده ولد صالح باید چیجو اتن آماز حلالی مال تنمروز حلالی رزق تنمروز نوری تربیت تنمروز فری آخرت पे فری روح पे فری عقیده पे اتن آمان لا توجه دک پرگوز نریف شوش چی بیندوک عقیده چی دو گلت اس چیندوک سونه هم بدوگ اندوک دیو مهم انشاءالله نیس رسیجو سنت خیر زریود سنت خیر یقتدا بیهی فیها نورو لاشک چی بسد جو دی میز دنیا تک انجام تنسد نورو لاشک سنت خیرین مثلا مصداق سنت خیر بنی کمیود سنت حسنه سنت خیر زربنا خدا نه پیغمبر تحت پوید بی لاشک جامعین کوز شخص سونست ای جامعین و کور دنیا تک نرگالی لوس بی مینیس و ده سنت حسنه پک عمل بین چوک خلاصه دو کتو سونزس نارگنا من سن سنتا حسنتا فله اجر من عمل بها سوچی دنیا تک سنت حسنه انجام تاسل یخموین موید پی رویشک دستور چک فعل چک لشک انجام تاسل سونست ندکا کویر یاب نلوسکانی مینیز عمل بین که تو چنرک قرآن قبول یاد ده عمل بکن کنی ثواب و هم عمل بکن کن لطفت هم آده میلت হবে تلاوت قرآن خلاصه تلاوت قرآن اقرأوا ما تيسر من القرآن خدای رحمت پیشی تنگتا نازل سومیت پی شغبو پو نتی دستور شریعت پو نتی قانون پو که عمل باید پی قرآن انده دی قرآن پو تلاوت کیمو بزدر سفارش بسید خلاصه گا اتا چیگیز گا ننگپا چیگیزی گا انسان چیگیز خلاصه دیو تو رویش کسکیر سونست ننگ پیان همیشه تلاوت قرآن باید پی بلکه جلسه جغس تلاوت قرآن بید مثلا جمعی جغا پنجشنبه جغا یا لوکوریان جغشی تلاوت قرآن جلسه جغد خلاصه دی جلسه پو سنت حسنه اینده دی سنت حسنه پو که قرآن تلاوت بچس پو سوم سونجو چی کنن اجتماعی زسته که چی کنن فردی زسته که دیو سنت پو مثلا مثال اینها به عنوان مثال سنت حسنی مصداق چی دارن تلاوت قرآن خلاصه نام په تلاوت قرآن جقچاس و جلسه جقصب یکی از دو سنت حسنه این دکن اتاش یعنی فشونیس خلاصه نتی اتاس چی بات پنجو نه قرآن جق پات پن جلسه چک چک جقشی خلاصه رگون این بیارین خلاصه
جمعی جگہ پنجشنبه جگہ یا سال یانگنا چیک چیک یا لوکور یانگنا فرا چیک چیک یا زی فرا چیک چیک یا لوکور یانگنا فرا نیز لیزا دی سنت پونگاتی اتش یانگنا اتش میسکور چا میسکور برگیال زره فشونیز یا کوی اولاد کنیز که تو جکنا دی فشونی شخص باید پی تلاوت قرآن اجر نصواب پو اتال چی بچین توبچین البته دیو اتا خوری چین جو ها دنیا تک شخص سموید پی سنت حسنین یا دیو چیک چیک خلاصه ها یا چیو دربانی هم بنا دیو قسم دوم خلاصه دیو مطلقات گنگمیان سنت حسنی مستاق چی تلاوت قرآنین ینگ من موموید خلاصه نگا مجلیس جگنا خلاصه اهل بیت مجلیس جگ باید باو چیجو اتا چیگزگاه چی شگز نگا چیجو دیو چی بسیاد دربانی هم بنا رویش بسیاد خلاصه اتا شیه نخودا نتی اتا دی چیک دنیا تک نرگل نتی اتا یاد سن محرم مجلیس جگ باید پین نتی سن جگ تو خلاصه دیون گنگما چیشه چینجو سنت حسنه خلاصه فراوان چیو جو موموید خلاصه کی فشونیز یا ینگ کنیز عمل بتن سوما سونجو ینگ کنیز عمل بتن دی عمل بکن کنی لکنتنگا ثواب پو دو کٹ مچا کنتی ثواب پی کر سیخ سے کٹ من مچا اور شمیلان چی بچینجو لپ چین خلاصه دی ثواب پو و اسوم پو صداقتون جاریتون خلاصه سوما سونجو صداقتون جاریتون خلاصه صدقه جاریه زربنا نورو فعل چیک انجام تنسدیا صدقه زرچین خلاصه چیشک مثلا فقران مساکین لا شزده باید بالا خدا حتی فعل دول صدقه زرچینده صدقه زربانه مثلا پنیک خدای مثلا فقیر چی گتن دولا صدقه زرچین صدقه جاریه زرچمن چه دربانی همونه دی پنی فقیر چی گتن پنی کره فقیر پوزیاسمن چی کیونچین یا چی بچین دربانی همونه تکی کیونچین براش کیونچین خدا کوری یا مثلا گون میت پی کوی کیونچین خلاصه گونچه کیونسه چی بچین گونچین ده منتها زاویت پی زن کت کیونه دی فقیر پوز جانا اختار رنگ پو امیل ثواب یونچین اختار رنگ سے چھوت زن پو خلاصه چی جو حزم سومیر یا پیکا ینگ خوا ثواب یونچین من رنگ چوز پی ثواب پتا گونچه کت تانا دیا گونچه چت پو چیونچین جو او ده پنه تنگ خان پو چیونچین گونچه او ده فقیر پوز گونه چت پو ثواب یونچه گونچه مثلا فقیر چی گتن است نه دی گونچه گونه یاد پو مثلا اتنکان پل ثواب یون چگر چی تنکان پو شیست نه اود ثواب پو اود قبر پنستین چت ده تو لکون تایره سوم سونجا صدقه جاریه زرچین من لوست خلاصه کوی یعنی مدت پو یعنی انقطاع همین مثل زن نسوخ من تا مدت لوست خلاصه مثل چی جو سکت چیک فقیر لگه تو یه وقف بس تانه صدقه درشین دیولن خلاصه فقیر سقدی سکت بگنه خرچافین سے تونزر نرک یا هسپتال چیک تو غریب غربار سیک سے تانه دی هسپتال پنام یوتی من بسقبا جو مصادیق من حمایت نه مسجد سیکچا صدقین شامل چچین مسجد لتینچا کونچا صدقین شامل چچین ماتم سره حسینیه سیکچا صدقین شامل چچین دی حسینیه زنده یوتی من بسقبا دی سوس ماتم بنیوت نه صدقه جاریه چچا و دی شمیل و دی کنه چی اون چچا جو ثواب اون چچا سنت حسنه من ها دیون آن فرق داد دی صدقه جاریه زن اصلا ها فعل بکنن حسنین سوم سونجو دیانو یون چچا خلاص دیل صدقه جاریه زرد دیگه نه پتا شد خلاصه دیو تو عمل کا تو بنا البته دیو سنخان پستان سمین ها میت بخورش چی بس اینجو عمل خیر بسین لیزا دیو تو عمل خیر کا تو بس دست نارگنا دیو اکسیانو کوی ثواب اضافه چاین چین ضربت پدی که نشی چینجو پتا شد اضافه بوگا سو سون دروانه مونه خورز اضافه چچا بس شخص سونده سوم سونجو ها صدقه جاریه هسپتال سیکسدنا مجیر سیکسدنا فقران مساکین لا موقفر سیکسدنا مسافر خانر سیکسدنا فقران مساکین لا دیون یوتی من بسقبا حسینیار سیکسد دیون باقی یوتی من بسقبا حتی مجید یا تینچه کیونسدنا مدرسه سکول چیک سیکسد دی سکول پیانو چیجو تینچه کیونسد سوم سونجو ها خصوصا مدارس دینی نتی چوسی مدارس طول باید بی مکتب چیک چوسد مکتب پیانو تینچه کیونسد دی مکتب سوقت نگن یوتی من بسقبا مکتب پو زنده یوتی من بسقبا اور شمیل چی لبچا فایده لبچا کما این که دی ولد صالح پو نسخ سخلا ولد صالح پو چون که فشو خدا نه پیغمبر رگاکانی فشو چانا فشوز بس پی عمل پو اتن عمل هوان سخلا دی صدقه جاریه پونچا چین دیو البته دینا میت پو دنیا تک یوت سن خوری کاسو بیانو چی چین شامل چین اد دنیا مزرعه الاخره دیو مطلب چیک چی خرز بس پی عمل
اما دیوسون خوی ثواب یانو اضافه چه تمه درمان ثواب یان اضافه چه اما گناه یانو خلاصه گناه یان چی طور دربانی هم بودن گناه یانو اصل مغفرت چچین در باید بالا سوما سونجا اصل گناه لمغفرت چچین در باید بالا غتا اسباب یاد خلاصه روایت یاد خلاصه سوما سونجا اصل گناه مغفرت چاینچین چی بسه مثلا دنیاتی که یاد خن کنیست دعا بسه که میگن مغفرت که تو سل نه مغفرت چچین در باید با مسلم سپراین چیا غتا از درسده شیمی واریان دعا بز درسد قبرستان لسونسنا دعا بز درسد خلاصه چی بز درسد جو دعا بز درسد اللهم اغفر ذنوبه و استر عیوبه زره سوما سونجو اصلا قبرستان لسونسنا شیمی که ترحم بز درسد شیمی که ترحم بز در بنظر اینده روایت یانو خدایا کو مغفرت بز دره لیزاده کو مغفرت بز در بانه بون معصوم از لغو کی ملچمنده یری مغفرت باشه یا الله زره تو بس دعا ل اثرات دی دعا په سبب کو مغفرت چچین دیو کی چینجو مسلم خلاصه ها بلکه چی در بانه بون ده پیغمبر خاتم ایشتن نیان روایت چی خلاصه لا یاتی علی المیت ساعه اشد من اول لیلته دنیاتی که نرگل بنا گا انسان چی خلاصه دنیاتی که نرگل بنا کوی که لیگی تک تک این موت پی لحظه چی گیون چمن مگر سقبت تک تک این موت پی لحظه پورینا اول شب پوین شیس پی جاگه چی جو اولی سن پوین فرحمو موتاکم کنتی شکان کنی که هنتست رحم باشی که درست فرحمو موتاکم بی صدقتی چی واسه ترحم بزربنا کوی میگن صدقاتون خدایا صدقه زربنا فقیر چی گده مثلا نی اتی نی آباد بس نی اتا ثواب پولف شیک زره چیجو بنتون یا فقیر چی گزن تون کنن صدقه عام یده صدقاتون ولو خرما چی کنن این نسان خدایا نی اتا دی ثواب پولف شیک نی شکان پولف شیک زره فرحمو موتاکم بالصدقاتی زرست صدقاتون سکنتی اموات کنی هنتز ترحم بزرست زربانه بونا چی داره اینجو ترحم بس به سبب که شمیل چی چین داره این آسان چین داره مغفرت چین داره این خلاصه دیانو دیو گوچین خلاصه لغوی که منده مدلول التزامی پو این مغفرت چین داره مدلول مطابقی پو زرس ترحم بز داره مدلول التزامی پو هنتی ترحم پو اثر یاد هنتی اموات کن لکنت ترحم بانه مغفرت چین داره این دیگه نکاسال مولده و این لم تجدو ها فلیصلی احدکم بصلاة ركعتين نماز وحشتي وارنت بدين روايات من خلاصة كنتا صدقة كتماريتنا لا أقل كنتي أنا تشيجي في ركعت نيز باشيك ها بعض مثلا چیجو اهل نظر نه اهل دقیق دیانوک شبهه سونسد نتی کرهیلو دو دنده بمینه خلاصه دی روایت بیانوک فیلم تجدو فلیصلی احدکم زرسده کنتا صدقات کو کتو مرنیت نره نماز وحشتی باریات بدلیل بدین خلاصه دکنا نماز وحشتی دستور بتانست خلاصه دی تو لفیر رکعت نیز بزره ها و دی مینه دیان چون چنگ است توزیتند فلیصلی احدکم کنتن چیز فیر رکعت نیز بزره زه پیغمبر اکرم خو روایت بیانو لیزا ساغز بزره کی مازس خلاصه لیزا غتان ساغز در نماز وحشت بد ساغز بچس و مستحب من انگار دی روایت بز نفی ود بیت بک شبهه سونسد نه نماز وحشت استحباب پو چیک چیک سے کا ثابت چچمن دی روایت پر نماز وحشت استحباب پو گنگمی فرض مستحب اندر بت ثابت چچین پیغمبر خاتم جبت حد اقل پو بیان بسین لا اقل کنتا سقم چمد نمیندا چیک چیگیس او د شیمی وارم فعل کا چیجو نیز باشیک زرین نه اینکی چیک چیز من باو چیک چیک مت مستحب من زره من خلاصه لیزا کایگیز شبهه بسنه نه چیزو استحباب زر بیان چمن خلاصه باید رجاء زر بارگوشین درسد مگر اینکه روایت به صدور پن خدشه بچس بخوران چی مثلا روایت دو خوران مسئله ولی اصل دلالت روایت به استحباب ثابت شد چون مشکل مت فلیصلی احدکم زر بنا چیک چیک ساز بزر من لا اقل کنتش چیزو چیک چیز باشه که حرکت نیست چی بهتر چیزو ساغس کتبان هم شمیل فایده هم سنکن پل فایده لیزا اجمالا مثلا چیزو سنکن کنی شمی واریانو دعا بنا صدقتانا مغفرت یاد در باید پادیو چینجو مسلم سپرگین دوله انکار وایان چمن و دونا
میت بخورز دنیا تی که دوست عمل چی که تو بس سونسد نده عمل پس که ثواب یعنی اضافه شاید بدیون مسلم سپرا این دیون قابل انکار من جیا دی روایات متعددی شیتن چیزین استفاده هشین جیا وانا ناظرین اون بهترین اندازی که شیخ فقه بیان بس که انسان دنیایی که هرگال با پس دنیا یعنی لس لخمولس کایک بس سونسد نه یا لخمولس کن یاد پا رولن یاد پا ده انسان به نیکین اینو اضافه گوی سبب لن منزس من جمله یادین چیکزس اولاد کنه لحمو بس تربیت چی بس سونسد نه دی اولاد کنی لحمو لاس کنی آنو خوست زس نارگ نه برابر شریک گوین سو ثواب آنو و دیو چوسپو صدقه جاریه تانا کا تانس سونسد نه مثال کے طور پر چیز قرآن چیک هدیه تانس سونسد چانه جب تک دی قرآن پو تلاوت گوین لوسی من سقپا خو ثواب پیانو شامل گوچاسوم و یو چوسپو سنت حسنه لخمو سنت چیک مثال کے طور پر نتی ایمونی خاص جق چیک لایول پیانو عید اور شک می بعد نه خود دی عید اور شپو برگزار بس سنت چیک لخمو سنت چیک مل لکیونس بس چنه جو سنت حسنه گین جو ثواب پو رول پو خلا ثواب تھوپچین ز سیو چوس پو انزرت کی سنت صحیح ایک چیک مل لکیونس دنیا ای کرر گل سن مثال کے طور پر چھوسیمت پیچیش چیک بدعت چیک چھوسین کیونس سونست معاشره مت پیچوس مین که چیزی وجود این کیونسه دنیای کرگال سر نکردو دی بدعت پو دنیا یعنی کلوس لوس پو سوسوس دی بدعت پو ملکونه دی تمام گناه کنه یعنی دی بدعت وجود این هن پس از ناریک نه گناه یعنی شامل گوی پس سوال چنگاتان لا دی کنه دو ارتقفا گوید عالم برزخ یعنی انسان دنیای زندگی رگم نه عالم برزخ یعنی لوس پینزسا دی وقت پیانو آیا عالم برزخ پیت هنگاتی اموات کن دنیای یاد خان کن نیام با ارتباط برقرار با نینچی نیامین اگر نینچی نگات سخت طریقه گی که گات سخت صورت چگی که نتی شیمی نیست نتا نیام با ارتباط برقرار با چندی بان انشالله شیخ باقر فیقتوی که نتا مطلب چیک حاصل به کوشش سنیری سوال دوم پولیوت شده بخشش انسان دنیای که نرگل نه عالم برزخ منتقل شد دی ارواح کن دوباره دنیای که کلی دی بازماندگان کنه زد وارث یاد دون توک با ملاقات مینا یوم تمت کنه ارتباط چتمت زربنا دی جواب یانو روایت مطابق ها ناس دی برنامه طولانی میشاید بمینا قریبی روایت بزرمنت چون که طولانی شانه چون چی خسته کننده شد لذا امام صادق صلوات الله و سلامه علیه فیپوس روایت چی مطابق قسل بیمد تمام ارواح اختصاص مد ارواح مؤمنین له تمام ارواح چی دی ارواح کن ارواح مؤمنین ارواح مشرکین ارواح کافرین ارواح گناهکاران گنگمه عالم ارواح یان نگنا یونت کنتی دی بازماندگان دنیا یک ازد وارث یوتن شاشویت دون نتوک باید میمینه یومت اما دی توکسنا انسان لدی ارواح کن لا یک حالت چک پیدا شدن دی حالت بیانو فرق ها دی حالت بیان فرق یونچه و ملاقات میمینه تمام ارواح گنگمه یونچه ارواح کفار ارواح مشرکین ارواح مؤمنین گنگمه توک با یونچه اما دی کیفیت بیانو حالت چک دی ارواح کن لا وجود یونتن دیانو اختلاف ده روایتی مطابق قسل بیمد ارواح مؤمنین یونت کنتی دی بازماندگان ششون ازد وارز توک پا یون سنا دی لیخمو این مید بی اعمال کن مید پکان تون مید الجونس پا چنگ من اعمال کا تو زی زد وارز کنیس ملک یونتن خداز دو مستور بدها دکا ساتر چک دکا پردیک تنگ تون چوک پا مید چانا کن لوگ باید بی وقت بیانو خوشحال نیم بکن لوگت اما ارواح کفار نه ارواح گناهکاران کن دی عالم برزخ شدینا دنیای که بازماندگان کن شدیون سنا چنگ من این میت اعمال کن تونگلو اما نرو اعمال کن کن تونگ ممید ما تونگ منا کن لوگ باید بی وقت بیانو کن ناراحتی نیم بو لوگت چنانچه دون لنگتز دی عالم برزخ یعنی کنتی اعمال نرفتاری حسابه دنیای که نرو اعمال ملکیون سنا کن ارواح کن چیود آرامیش و راحت یعنی خدای نعمت کن یعنی کن متنعم یاد
الجونس پده انسان کن بدکاران کن کفار و مشرکین کن دنیای که کنز گناه بس نکن عالم ارواح یانو عالم برزخ یانو دی ارواح کن منتقل سون ستان دینا گناه استرولیکا عالم برزخ حفرت من حفر النار جهنمی ملون کنشی دینا ملون چک قرار سون سنا کن قبر پو عالم برزخ پو کن دی ارواح کن آزار و اذیت یاتن ها دی کن بازمندگان کن نا توکس جنگمن این می پی اعمال کن تا تون سے نور اعمال کن ما تون ملوق پنا کن دی ارواح کن چیل آزار و اذیت یانو دی حالت پو پیدا سون سنا کن دوباره کن دی عالم برزخ یانو عالم ارواح یانو کن لغت مخصوصا حضرت موسی بن جعفر صلوات الله و سلامه علیه فی اقوز روایت چی مطابق در روایت میانو یون سیود دی ارواح کن ملاقات نا یون میود پیلی مقدار نا کیفیت پو علا قدر فضائلی هم زره کسل میون سیود ها دی ارواح کنی فضل و فضائل حسابه فضل و فضائل حسابه کنتی دی بازمندگان نا شاشهون تو پیونگد امام فی اقوز کسل میونگد بعض ارواح زرنا خداس کنتی دی قدر نا فضائل اعمال حسابه جغا تو پیونگ بعض ارواح زر نجق مزبر من با کو اجازت هم بد خداوند متعال تو پیوت مینا بعض ارواح جق سنبر مت پیامت بعض ارواح زرنا تمام ارواح تندیان تمام ارواح شب جمعه روز جمعه تمام ارواح یوم تمام ارواح دوان بعض روایت مطابق فرشته ملک الهی نیست نیم بو خلاص ملک نیست موظف بسه موکل بسه و بعض روایت مطابق ملک چیک موظف بسه نه کنیوت کنتی دی بازمندگان و زد وارث کن نتوک باید بمینه یون سنه دی ارواح کنیز کنتی دی زد وارث کن لارزه بیت ها مخصوصا چنانچه مفاتیح الجنان یانو اعمال شب جمعه بر یانو مرحوم شیخ عباس قومی رضوان الله تعالی علیه فقبسا نقل بسیوت ارواح کن شب جمعه یومت یکار کن بربان کن نتنگرله کنتی دی نن کنی ادرافه یوم سنه کنتی زد وارث لچی بیت کنه صدا تنگ لی مچی زد وارث کن توش یانو کنتان یوت بطخ لنگا جان زنده یوت کنین دی شب جمعه کنگا جان دست راست و لخجر یوت کنین و دی نورو اعمال کنگا جان با ینچه یوت کنین اما در زر نگاچان دی صدوم پیانو سی غرون پیانو زر نگاچان اسیر سونسیت و کنتان زر نگاچان دی مخصوصا دی شب جمعه نیانو نورو این میاد پیدی جق کنیانو کنتان زر نگاچان رجت مرجت با نچی میگ نچی باز کنتس خیر خیرات تون و نورو این میاد پی اعمال کن قرائت قرآن الجونس پا زیارت و دیلوان کنتس قرائت بتان دیونی هدیان زر نکنتس نگاچان چی باز ثواب کن زر نگاچان هدیه بسه تون لذا خلاصه ارواح کن ملاقاتی میگنا یونچه بخشیش شیخ صاحب اری فیق بس بیان بس که نتانلار تخفصون هنگان اری دنیای کنر کن رنچنون خداوند عالمیس فرصت شزده بین سو یاز اسناریک ندی ارواح کن دنیای که یون سے هنگان اری حالت کن تخفه گو چوپی لیکن خداوند عالم چام چک شزده چند اشیر پیک دو چام چک رحم چند چدو जिस तरह दुनिया ये लोग खुदावंद आलम इस नता चिक चिकी सुखपोन चिक चिकी गुनाह कुन चिक चिकला मंगन चुपा छुपाई बस जगता ताकि नती इज्जत एहतराम पो बरकरार लुसुक ये हालत पो गनेरी अमवात कुन निस्बत लसी गनेरी अमवात कुन जैसे कि रिवायत पिन शेख फियाकुस बयान बस कि गनेरी अमवात दुनिया का गनेरी दीदार लो मनाब दे वक्त यानुक गनेरी अमवात कुन ला सिर्फ गनेरी हसनात कुन सा خداوند عالمیس تونچک پین سوک و غنیاری سوکپون زسناریک نه غنیاری اموات کنی کسی خداوند عالمیس چپایی بسه جختن سام چی خدا زسناریک نه غنیاران لا ارگلوک جخبت سوک سام چی خدا لا غنیاری عزت نه احترام فکر دوک یعنی حتی غنیاری شمیل نه که ظاهری طوری که غنیاران نه با در سوکپی مقابل ریاکشن چستان نگن چه مده پھر بھی خدا دی مؤمنی عزت پتام چی خدا سترون سجاگنا لیکن عجیب دور چیوں سنگنیاری دی توس پوزسناریک نا دی سوشل میڈیا دور پیانو زسناریک نا غنیاران شخمو نا بخمو ای مؤمنین کنی عزت اچھالائی بے ای مؤمنین کنی
به عزتی به مؤمنین کنه حتی خفاین سے اگر کھون کنا گناه چی سرزد سونسد نه یدون زستناریک نه من یران علنی بس یدون یانو قضاوت به ننری عجیب زستناریک نه ماحول چی ننری معاشرانی الدان نیود انشالله خدا سبحانه تعالی د چخ په این میلاس کنه شتیانا نجات شزده باشه گوانا خدا سبحانه ننری دی مؤمنین کن دی دنیایی که کتی بازمندگان کنیم با کتی دنیایی که خن کنه ملاقات لعمنا خداوند عالم اسنگنیری دی حسنان سکون لستان لو دیو سبب گلو منیری دی اموات کن لوگ وقت پیانو تدکیگ نیم با رگمیگ نیم با گوالا لہذا دیکھنا جیسے کہ شیخ فیاق پسی بیان بس کہ شب جمعہ معمولا زسنارک نا اموات ساق یوں سنہ زسنارک نا انتظار بیت ها کاش چونکه خوانن انجام تامن انجام لہذا انتظاریت کی کری دنیای که کن کنیس کن ایتوک چی بسه صدقه تانا مننا لہذا دیکا دی سوال پو پیشوند الحمدلله دی غنیاری معاشرینو جمعی جاک کن لا یا شبهای جمعه مؤمنین کن زسنارینه کتی شمیون قبری که سونسه سوس فاتحه بیت سوس قرآن تلاوت بیت وانا شیخ سبحانی فیق بکنم اتس دیور تخفه به کوشش بید که نتن خود قبری که سونسه شمین قبری که سونسه فاتحه بچه یا مثال کے طور پر یادونی که قرآن تلاوت بچه دیو چی ہوتا ہے آیا نتان روایت چی گیتا یا دیو لیحملش چی گینا یا دی اثر پو زیاده گیتا مثال نانو دوک سے فاتح بانا خود قبر پی که سونسه فاتح بس پینو چی تفاوت چی دی بانی نو یری فیق پوز بیان ده چانا اصل قبری که چچاس بخورن روایت یانو یونست خلاصه قبری که غنی یران لبانا شمی تحتت زره چانگ مزر بخلاصه سوم سونجها قبری که سونس البته تلاوت بانها شمیل مخصوص ما قبری که سونس زریوت قبری که سونس نا انا انزلنا زر زریوت خلاصه قبری که سونس انا انزلنا فرر دون زر نرک سوم سونجها دی انا انزلنا په فرر دون تلاوت بنه ده چوگایا مثلا دی انا انزلنا په ثواب خدایا دی شمیل الهفشگ مزر با ده چوگا قبرستان سونس روایت یانو یوت خلاصه گاز سوچگیس که تو انا انزلنا قبرستان لسونس فرار دون که تو زر نرک سوم سونجو مزامین مختلف در روایت به خلاصه امina له من يوم الفزع الاكبری دیو او د قبرستان لچخان پول خلاصه یارن قبرستان لسونس انا انزلنا فرردون زر نه خدای سمزات پوز یارن امون شزده بیت قیامت ده تق تق عذاب پیشیدیانو نه امینا من یوم الفزع الاکبر در بنا قیامت ده فزع اکبر لیگی تق تق این پیوده فریاد بجق پیشیدیانو نه خدای سمزات یارن امون ناماز بید یارن قبرستان لسونسته این انزلنا زر بنا دی روایت پیشیتنه چیر تخفچه جو اصلا قبرستان لچچاس بخورن یارن هم موضوعیت چیگین سو آیت یانو کسال ملو سوچی قبرستان لسونسته این انزلنا فردون کت زرنا غفر له ولصاحب القبری زرکان پنان قبر اشی پال خدا مغفرت بد زره زر بنا دی روایت پیش نگوچین قبرستان لچچاس بخورن خدا نه پیغمبر شتیا یک لخمو این متعامل چین زر با دیگه نزیاتین استفاده چین سوم سوجو اصل قبرستان لچچاس په لیزاده قبرستان لچچاس په انسان لچیو دربانه من عبرت یاد کورنا بالاخره انسان از قبرستان لسوم سنا شعورت به انسان لتوجه شچنده حسکه انگاری حالت پاندیا طرفین دی کاکانان فونونان دی شیمین دی قبر پن لبسوتن اسکی انگاران لبچین لیزا کوز کوری که فکر بچین تفکر بچین عبرت لنچین باعث عبرتین چون هر باعث عبرت میت بی اشیاء کنگاما انسانی فرستیجو و دونی رول لسوم زریوت من جمله قبرستان عبرت لنمیت بی جگاین و روایت یانو چیز سونسیو ترغیب سونسیو قبرستان لشایت بکا سوم سونجوها دکنا یارس قبرستانی مثلا چیزو که لقبتن سے کتو انزل ناظر ندیون روایت یانو سود خلاصه قبرستانی که لقبتن سے دیشما بین چوک سے انزل نا کتو زیر نرک و در شما بین سے ود سے کداره نا که سنگ مرمر تن شما مد خلاصه سوم سونجوها روایت یانو ده لقبی شما خلاصه چیزو دق دق په خلاصه ختم شیمان په سقپا ملائک کنیس چیجو او د قبر اشی پاله چی تان گزریوت استغفار تان گزریوت خلاصه
و من جمله دی هفته نا چندرال نبرس فوتی جاگا تأکید بسیار گر سونزره قبرستان لسونزره چنانچه معصومین علیهم السلام سیره این من جمله حضرت صدیقه طاهری فیقبو برس فودنا چندرالی جاگا قبرستان لشات بن معصومی سیره پونگان ایران حجت لیزا برس فودنا چندرالی جاگا تأکید بسیار سونزره اصل قبرستان لچهچاس بخوران نام چنان سون دو یک عمل چین دربانه هم بونا مستحب چیکین خلاصه عمل چین جو مستحب ها عمل مستحب این در با صحابی چتین نکاش فی این نیدر چین بحث علمی خلاصه ولی اصل قبرستان لشاید با محبوب این به عمل چین در با روایت نصابی داد مخصوصا مثلا پنجم برس پوت جاگا و چیزو چندرالی جاگا و دون جمعی جاگا چده جمعه کنن سید الایامین سید الایام معنی مونه دی سید الایام پیانو قبرستان لچ چسب و محبوب عمل معنی مونه دی جگه چانه چی بهتر من چیجو لیگی بهترین میاد پیجو عمل انچانه مونه دیو محبوب میاد پی عمل اینجو قبرستان لچ چسب و دیو لکت سوس شبهات نرک دی شبها پو سقفا مچا اطلاعات میت بچی بس اینجو شبهه بس این دیو روایات و سفارش من موسونست اشکال میت هم شمی لثواب توب چاکوی سببی که ترحم بس بک شمیل مغفرت تلس بک بلکه دی روایات کنیش نه تر تخفصون هم چکان پخران ان شاء الله محبوب خدا نه پیغمبر نت محبوب عملین باعث ثواب و مغفرت چه ان شاء الله بخشی سرمو شیخ حسین فیقپوز بیان بینت پاکی خود قبری که سونس فاتحه باشه خود قبرستانی انو انسان گواه خواهد دست ناریک نلیگی نه مثلا تاکید باشه چونکه دیو سبب گوچین خود انسان پو خواهد غور فکر گوالا کریسی شچست پو اتوک بچه و همز دست ناریک نه مثلا روایت یعنی سے بیان سونسید که انسان وقتی که قبرستانی سونس قبر چیگی کفیرر دون انا انزلناه تلاوت بسنا روایت میگه تو بیان بس دو که ده وقت من خداوند عالم است ملک چیک مقرر بلو دی قبر پیکا و خود دست نارین قیامت سقپا عبادت بید و دی عبادت ثواب پزسنا دی قبر اشی پالت ها بزرد لہذا انشاءالله غن یران لزس نارین غنیری شیمیون معنوس سی گوچین سوده شیخ فیقپوز بیان بس یعنی غطان قبرستانی نسون سے کون قبر کنی که تون من خود غطان تون چست بکن کن لزس نارگنا ارگامو گوچین سو کن خوشیک گوچین سو لہذا انشاءالله غن ایران زس نارگنا خصوصا شبهای جمعه یا خصوصا جمعه صبح زس نارگنا قبرستانی انو سون سے غن یری اموات کنی ایتوک چی بچه و دیو سبب گوچین هست که غن ایران دنیای کنرگل بنا غن یری دی روش پو دی طریقه غن یری نام پیوت کنفروشانی کسی اثر گوچین و هست که غن ایران قبرستانی انو دفن سون سر گبنا غن ایران قبر انو یت به وقت منو شاید غنیری دی لیخمولس به عادتی وجه سے کہ غنیری فروشان سے غنیری قبری کا غنیری مینا فاتحه با یومین این قبرستانی انوکسون سے فاتحه بنا خاص انسانی توجه چیز اسناریگنا غنیری دی شیمینی رو لگوت و ندیر گبنا یہاں سوال چک غنی ایران لا دیو پیشون نی در غنیری اموات کنی قبرستان کنی سوسنگتان شبای جمعه کو مینا صدقاتان کو قبر کنی کا فاتحه بیت وانا آیا کی عام غنیری یل کنی ان خصوصا دی ایام کنی انو غتی خیلا داننا هر شیمیز اسناریگ نجات چ خش شجق بیت من کم از کم ها پورا غتی اموات کنی می کا سالیان فیرا چ خصوصا ارگون لا یاستونی آخر کنی انو اسناری نغتا ملا جغت شجقس منای بیت یا دیونی باریانو یا غتی در عام دنیای کنرگل بنا سوم چرگو نیشونگ اسمال لکیونتان و باز کلچر کنی باز ماحول کنی انو مثل ایران چوست کنی انو که سوم نردون و نیشونگ اسم منای بیتن یا ملسک های کنا شاید یا سومیر گبنا ختم بیتن گوانا دیوگا چوست چیگین غنیری شرعی طوری که دیولا چی جواز چیگیو دیو تا میتدی باریانو غتا انشاءالله شیخ باقر فیق بکنر تقفه بی کوشش بیت و انشاءالله شیخ باقر فیق پوس یک از اسناریگ نه انشاءالله دو آخر چیزی غنی ایران لا آخر پی که بیک یری دی سوالی جواب بده چنانچه یرس یه سوال بیانم اشارک بس فرهنگ و رسوم مختلف چیود مختلفیت چنانچه یرسان اشاره بس
فرض نتی منطقه کریلی آنو سالگار چی بات شیجاق چیک و چهلم چی بات نیشونیس چیک دنیای کنرگل بنا نیشونیس شانا فاتحه جاق بات قرائت قرآن چیک مجلس دونه توهلا نتی دی منطقه پیانو چرگو جاق باتو معروف مشهوره ایرانو نیانو انسان چه دنیای کنرگل بنا سومیری سی جاگا روز سوم منایی بچین یا هفتم منایی بات چانه ایری سوال پا دیویت سو آیا دیون بدعت اینا یا مجوز شرعیت ها دیو رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم نا ائمه طاهرین علیهم السلام دیو سنت اینا من رویش اینا من سیره و طریقه اینا من چانا دی بنی آنوک اولی که دی مطلب پی طرف ل اشاره بید توس نتی تمام حرکات و سکنات ده چک نتس کسوک اعمال چک جاشن چک ها مجلس چک ملکه دو کونه دیو نتا مجوز شرعی وشین دلیل شرعی وشین دی دلیل شرعی زستن یسی کده یا یک وقت دلیل شرعی و بالخصوص ها ده مورد بخورن ها ملکون زره چیو نتا دلیل شرعیت ها یک وقت بالخصوص مت دن مورد خاص پیانو فرض داره سومر سجاغان اتس انسان چک مؤمن چی دنیای کنرگل بنا سومر سجاغار دونی سجاغا چرگویش جاغا دی مورد پو باز داره دلیل خاصی مت ها بعض اوقات چیوت دی دلیل پوزرنا عمومی زسته که یاد ها عمومی زسته که فرض اده مختلف این میاد پیل مصادیق کن اده عموم پیتا هچی شچه شامل شچه شان ده چیک بنداز ده چیک تحقیق بس به مطابق دی سم ایران یعنی سم نردون بد یا نتری چرگو بد یشونیز بد سالگار بد دلیل خاص کنان یوسم این دوگ ده سم باز زره رگو باز زره ها الجانس با چرگو باز زره دی جگه فاتحه با الجانس با قرائت قرآن نی حسابی که مجلس برگزار با دیون کورنگ باز داره دیونی بریانوک روایت چی دلیل چیک مت روایت خاص مت همسون الجانس با روایت خاص دوک با ضروری همین عمومات قرآن روایت تحت داخل کتوشنا باز هم دیان سنت حسنین رویش و سیره ائمه علیهم السلام این منغتا مجوز شرعی جی هجاین پیدا شچین توستنغتس یا سومری سی جاگا یاردونی سی جاگا چرگوی جاگا الجونس با نیشونیس یا سالگرد ها شیجاق جاگا متش چی بات دن قرائت قرآن چی بات دی قرائت قرآن غنه یارانگا فقرأوا ما تيسر من القرآن ائمه علیهم السلام شیدانونا قریب به مضمون روایت دی تحت شامل چچا الجونس با دی مجلس پیانو غتش چی بات دی مجلس پیانو ابراز همدردی بچین اظهار همدردی بچین اده مصیبت زده صاحبان عزاچی بچین ابراز همدردی بچین یعنی یارانگا تسلیت تونزر مؤمن دنیای کنرگل بنا دی تحت یانوک شامل چچا الجونس پده علاوه یعنی یارانگا سله رحیم بزدریت سله رحیم بزدریت سمت سله رحیمی که یعنی یارانگا روایت نا آیات یعنی تأکید و سفارش سنسیت واقعا کافی سفارش سنسیت در انسان مؤمن دنیای کنرگل بنا متزز دی رابطان قطع سنسمن دی عالم بشیدن یا عالم چی طرف لا انتقال سنسن نابود سنسمن عالم دنیای طرف نه عالم آخرت عالم برزخ نه عالم آخرت لا انتقال چچین چان دی سله رحیم پو عالم ارواح یعنی عالم برزخ یاد سنن سفارش سنسیت غنی یارانگا دی قد رحیم ما باز بلکه پونی میگنچی باز خیرات تونزره دی سله رحیمی دی دلیل پی تحت چی شچا داخل شچا الجونس پا ده مجالس کنی آنو چی شچا این مجلس جاکسنا قرائت قرآن چی فاتحه جاکسنا آخر پیانو چی بچاین مجلس بچاین یا الجونس پا مرسیه گذشتاین چانا دیونی که چی سبب چه دی مجلس کنی جاک پنا دی فرهنگ نه معارف اهل بیت زنده شاید بیدون چی شد سبب شد چانه دی چیزات کن گنگما یاد پنا دی ایام کن منایی باید باوها سومی ریسی جاگا مجلسی گردونی ریسی جاگا مجلسی چورگوی الجونس با
نیشونیش یک سالگرش درست دلیل خاص مد اما مد نسان عموماتی تحت داخل سونسه دی ایام کنیانو دی جاق کنیانو مجلس جاق پاولا چند اشکالان من و بدعت شرعی سامن لذا توز ده ناس دی مطلب پی طرف لن انشاءالله آقا شیخ حسینی فقه بسان ریبنا مفصل جواب تان چاین چانا دی ایام کنیانو نتس مؤمن چه دنیای کنرگل بنا مختلف هنمیت پی ایام کتیانو نتس چی جاقت سوک مجلس جاقت سوده دی مجلس کنیانو سیله رحیم انگتا دی که چی شد سوک لقتو یاد سوک الجونس با قرآن خانی گان شد سوک الجونس با مؤمن لتسلیت تنظر یاد مؤمن لإعزاز و اکرام بزر دادش میت پلا الجونس با معرف اهلی و زنده شاید پیچی شد سوک سبب شد سوک چانه دیول توجه بسنه داره کچی گیز دیان شبهه ایجاد بندوده داره دو کی خرج باوسک چی این بهترین چی با مؤسسه خیریه چیه خیر این میاد بچیش یعنی دی پنن اهدا با دسوله شبهه سانچه او بهترین هزوم من مجلس جاق پمیدیا اسوم نردون نا چرگون الجونس با نیشونیسون لمجلس من جاق پمید مجاق با دیا پنیو ادان بکانی دی پنیو دنده چیلو خارج بید امور خیریانو آیا دیو چطور زربنا چونکی دی مجالس کنیانو دی لیاخمو این مید پی چیزات کن امور خیر کن گنگ مانگتان دن سوک دن منا غن یاری کا وظیفه ده دون جان بدعتان من مجوز شرعیت پی چیشیان این منا مقدار لازم پی که کفایت بسنه دی مجالس کن جقچه الجون فدیونیانو اسراف مبا و دی مجالس کنی جقسنا الجونس پدی اضافه و پول اضافی یاد تالیت یاد نگتو دون چی بس امور خیریانو اهدا باس چنانچه بیان سون دی ایام خاص سمرسی جگه مجلسی جگه نتیره چرگوی جگه مجلسی جگه الجونس پنگیشونیس دیون لا دلیل خاشک که دیون جغ زره ها دلیل خاص صحیح این میاد بی معتبر این میاد بی دلیل خاشک مد زره بیان سون چنانچه بعض مراجع اسم دی که تصریح بسیاد ها از جمله علامه کریمی فقبس دیون پیامبر اکرم نا ائمه علیهم السلام اشتیانونا روایت معتبر روایت صحیح دونی جگه مجلس جغ زره باز زره روایت معتبر روایت صحیح مد اما دیو متن چیک باز هم نتس الجونس با سوم چیک مجلس سوم مجلس هفتم چروگو الجونس با نیشونیس سالگرد شجاق بد خصوصی بس نتس مجلس بدها مثل اینکه دیون سنت چیزوشی دینی طرف نه سفارش سانسیات کن چیزوشی بسه چلو نتس ده ایام کن ده جاق کن مل لیون چنانچه مراجع مختلف از دیگه تصریح بسان سنت صحیح معتبر روایت معتبر مدزره اما دی علاوه ده دی علاوه دی ایام کنه بریانو ها دی ایام کن میت دنیای کنرگل جاق سم چانه جاق اردون چانه الجونس با چرگو چانه یا الجونس با نیشونی سریسی جواب چنانچه دونی دی سوال کنه جواب یعنی ارزاسون ارواح کن دی عالم برزخ شدیانو نه عالم ارواح شدیانو نه یونت گر کنتی زدوارسی بازمندگان کنی ملاقات لا یونت زده روایت یون صدوق دی ایام کنیانو دی ارواح کن عالم برزخ شدیانو نه گر یونت کنتی دی بازمندگان و نن یک هرکار لا فروبازبیش شدیا کنچی یونت ملاقات لا یونت ظاهرا دچی دیون رسم کتو دی ایام خاص کنیانو منایی کتو بدنا ظاهرا دی زغ روایت کن لا توجه بسنها دی ایام کنیانو ارواح کن حضور شانا کومی مینگ توکس نیاد آوری مینگ نا ظاهرا دیون رسم کتو سونسیون دی روایت کن لا استناد بسه کانه چی بسه دکتر دی ایام کن ملک هوسه دکتر و الا دی ایام کن کنیان دی خصوص دی ایام کن کنیانو مجلس جغزره من را روایت یونس فهمت اما جاق پنگن ممتا چرا جاق پنگنت دی ایام کنیانو قرائت قرآن چهت سوک سله ارحم چهت سوک الجونس با
كون تسليات زرشة شيتسوك دي مزايان دي خصوصيات كون يتسوك يت بنا دي عمومات كون تحت ها داخل سونسي دي أيام كون يعني مجلس جاقبت بوچان إشكال شرعي ودي أيام كون أيام فاتحة خاني چنانچه غتی مناطق کن یانوک رسمیت دی ایام کن یانوک شیجق جقا و سالگار جقا یاد بی و دیو سنت حسنه کسان این لیخمه این میت بی خدا راضی چا یاد بی اعمال حسنه کتو این خدایا پروردگارا اموات کن مخصوصا درین روز جمعه جقا غچی شیتیانو نا غچاندی بازمندگان کنی شیتیانو نا كون انتظار يد توقع يد نجيش تيانونا نور أعمال جيك هدية شايد بك خير خيرات جيك صدقات جيك وحد أقل چان ما چانا دعاء خير جيك خدايا پروردگارا دي أيام كوني دي جق بي دي وقت بي ساعات كوني حق من لسن أزغاقت خدايا كون يري رحمت يد نمزيد رحمت بس يا الله فغزنا عز بالله يري عذاب ينكت يد ندعان بيانو يري رحمت شامل بس يا الله خدايا مؤمنين مؤمنات كونيس خدایا اموات کنی میگنا خیر خیرات صدقات تن فاتحه خانی جگتن خدایا دی اعمال کن شدیاننا احسن وجهی که خدایا یرس قبول بس یا الله خدایا پروردگار چنانچه روایتی آن یون سویت پینن دی قبر کن زرنا مؤمنین کنی قبر کن روزة من ریاض الجنه حفرة من حفرات النار چوک زره رفتار و کردار حسابه اللهم اجعل قبورهم روزة من رياض الجنة ولا تجعل قبورهم حفرة من حفرات النار برحمتك يا أرحم الراحمين. الشيخ في أقبس ليجي مهم من نقطة طرف الإشارة بس أنا دوسنا نري معاشرين وليجي مودرن چزره ليجي زسناريك نا روشن فكر دانت زره نري معاشرين و ميون زسنار يا شميني مينا نانكون يعني فاتحة جاك ببليكا كري يتيم كلا بنتان زرت یا یامل سگلا خرج بد زرت چند دی بانی سے شیخ فقط لیکن مهم ان میں نکات ہے اشارہ بس و غتا سے آخری سوال پر دی پروگرام پنگان ارس شیخ حسین سبحانی فقط پگن تری کوشش بد کی چونکہ در دی تمام در سقف دی پروگرام پنگان اران لر تخفصن کی واقعا منیری اموات کن لغن دی فاتحانی دی اچوک بچاس کن لیگینا خومینا شیخ میں سبب چی گوچین سوک وانس دی تمام شیخ مول اسنامه یاد دنگان یارش شمی مینه بخود لسنان یارش انجام تامین شد دیونیانونا سقپس شمی مینه فنچن سقپس شمی مینه آرامیش چنگوی لسپو گا خیرات کنیانو سقپس شیخ مو خیر پو گا اندیو و دی علاوه این نقطه که شیخ باقر فقط بیان بسام که صدقه مثال کے طور پر قرآن خانی مجق پا یتیم کلتون غریب کلتون آیا دی بعد این سیاری نظر چند نقطه خاص چیز نداره بیان بس مجلس بودی که اختتام تونج دیل جواب پونگا ضمن یک روایت چک نقل بس تنها در روایت پو باب زمان یعنی زمان درشین خلاصه زمان درشین نته زرد زمین کربه یعنی که گرفتاری چنرگ نه زمین کنیران رهایی بید دو طول باب زمان چیاد خلاصه و ده زمان یعنی روایت چک یاد خلاصه در روایت بودی طول یادیا پیغمبر خاتم صلوات الله و سلامه علیه فیق به زمانیانو مدینیانو و صحابه دنیا تی نرگل بنا پیغمبر خاتم فیق تان چوید با پیغمبر خاتم فیق پسترید با هل علیه دینون آیا کوئی که بولون که تو سکی میت زرد با زر بنا بولون یاد که تو زر ننیغاز که فیق تان میت زرد با خلاصه سوم سونجو صحابی گاه اوقات مولا امیر المؤمنین فقط کسال مولد با یا رسول الله کوئی بلند پنگاز زمین کره جونگاز عدابی دیرت فقط نزرد با مولا فقط زمانت کر بنا پیغمبر خاتم فقط چی تنت بجو فقط تنت با جت روایات من مومویاد سوم سونجو دی کنا حق الناس گوچین تنگ حق الناس که خسپوین سوک بولون زربان دیانوک یک مصداق چین حل علیه دینون کوئی که بولون که تو میت زربان حق الناس زرینده می حق تو کوئی که میت زرین خلاصه سوم سونجو لیزا جنگ احد یانوک جوان چک پیغمبر رکاب یانوک شهید سون جنگ احد یانوک ها اما لیگی مؤمنین من سک خلاصه هنیئا لک یا ولدی
لفرو کنن سوده چند فیگت سوک نیمیک بخیر سنگ بس پیغمبر ریکابن کنن شهید سونز در بنا پیغمبر اگرمی فیقوس کاسال مولس لی اپی درن هنی ان لکل جنة زر مزر شاید کوی کا درن حق چکا تمیت می مالی حق تامی حق می حق ها لیزا دیان پتا شد خلاصا حق الناس تنتين تزربوت باتشيك ونيسرس حق الله خلاصة حق الناس حق الله بتكتينجو تنتين لذا زربوت بمطلب بدين بهترين هدية بو شميلا وارث كنلا اگر وارث كنلا کا تو پتا يوت نريك دي شكان پي کا می حق چیک بولون چیک مالی حق چیک کا تو لوسیوت زر نريك اده بولون پو عذاب پو بهترین چین زربانه ام بونا اده مایت پلا صدقین پتا کا تو یوت زسنارنگ نمی حق زربوت پو چیک چیکن بولون چیک کیون سے کوی کتنگ چه زربا پتا یوت نا باید دیو چی بار گوشین جو ادا بار گوشین اده مثلا وارث کنیز جو بهترین چین زربانه ام بونا هدیه این خلاصا نیسرس حق الله اینجا خلاصا شمید فقم باد نه خلاصه ها شیطان گله ممکن این شق فقم بکنی اوچین یا فق میباد در با پتا یاد نه روزا میدوک بد در با پتا یاد نه یا حج واجب سونسیت خلاصه حج ما بعد دنیا تکن چیجو رجال سيدنا دي طول حق الله إن خلاصة فيق تصبو روزات تصبو خمس زكاة تصبو خلاصة خمس متن ويدنا حق الله إن خلاصة وحج ما باكت شي سيدنا بايد پتاكت يودس نارگنا دیون چی بار گوشین جو مال تنگ سے فیق بچوک پا روزا بچوک پا خلاصه البته فیق نو روزی به حسب آنوک چو بود سی کتین جو واجب این قرآن چی خلاصه دو اولین واجب پو چو بود سی که این خلاصه چو بود ساز مباسد نه یا چو بود سمن مد نه خلاصه چی جو ای وارث کنی کن البته دیو واجب چی این خلاصه دی واجب پی به حسب آمد ناس سوم سونجا واجب پو قرآن ترکا پی انو خلاصه چی چین جو تقسیم چین دتنا اتاز حج ماباکا تو حج فوق سنه سونسد نه اصلا دیو ترکاپ و وارث کن لا تقسیم چچمن نی بحث بدیان اومد خلاصه سوم سونجها ولی نه فرزان خلاصه چیجو مدت چیگین اتر غاله خلاصه سوم سونجها پتامد وارث کنیش چی بسد خلاصه بس تامت خلاصه ها اما اصلا یرا پتا خلاصه خوش حج مباسد دره وارث کنی سان بس تمد در با پتامت یا مباسد نرک یرس کوی نیابد لچیجو حج کت تنگ نرک حج مباس سن نرک بهترین حسنین اود چیجو میت بولا یادت ولا فق یودنا روزا یودنا یرس بنه تنگ سے فق بچوگنا روزا بچوگنا کوی دولس کان پو یو پتا یودنا خلاصه خود روزا مبا یود خموز متن میاد حج مباید در بک پتا یاد ندی واجبات کن خدای واجبات الهی نن دیونان کت مصرف بنا دیو بهترین چین در بانه بنا شمیل چینجو صدقه این خلاصه دی علاوه خلاصه پتا مت خلاصه یاران حج مباسد داره یا روزه مدوک داره یا فقه مباسد داره سوم سونجو باز هم استحباب این خلاصه نیابت لچیجو مستحبی فقه بچوک با روزه دوک چوک با خلاصه حج بچوک با چند اشکال مت دو فرزنا روایت یعنی یوم سونست خلاصه امام صادق شیطان سوال بد ای شیء یلحق الرجل بعد موته مثلا انسان لشیز پر گپ که کوئی که چی چیز ملحق چتین درمانه امام صادق فقه بدی تو جواب ناست یلحق الرجل الصوم عنه والصلاة عنه والحج عنه والصدقة عنه ها شمی دنیا تک نرگال گپ که گا سوچ کی دی شمی نی آباد بسه سوم سونجو حج بسدنا فقه بسدنا صدقات بسدنا دنیا مکا خلب چین دره ها دی زمنان یرس سوال چک مطرح بزدن دی سوال پدی این خلاصه واجب چک شمی جنمی که یوت حج واجب یوت سوم سونجو اتی حج ل سوم سونجو ها چامت خلاصه حج واجب انجام تمامت آیا شیجاق بیت خلاصه تلاوت قرآن بید سوم سونجو آیا دیو ثواب یا تیامت سوم سونجو زربانیا بوله دیو قرآن بحشیگین خلاصه سوم سونجو کوی صدقه پولا اتی میگنا صدقه تنگ دیا نیابت بسه ولی اتی که واجب یا جنگمیانو دو اداب آمد مبانا ثواب پا اتال هب چین یامن درشاس دو قرآن بحشیگین دو چند ربط میده واجب پونا صدقه تنگ اتال هب شک زره ولی اتی واجب پو اداب آمد صدقی ثواب پو قرآن اتال هب چین ولی دی صدقی ثواب پو اتال هب زره واجب پو اتی جنگمیانو بچینه نه دو بچمن دو وادی میسن خلاصه لذا مستحب صدقه تنگ سے اتی واجب پو مباف حایده میں درویس فرا درست من
सोम सोचू वाले ए मतलब पुदुन लजत अहम पो वायद वाजिब पुची बार गोशिन अदा बार गोशिन वाले चिकची वाजिब अदा मावाना सदका अता फायदा में ता फायदा योत वाले अति वाजिब पुची अगर कुरी जिंगमियों लुशिन बरी छाचमें दा चुगले ए वाजिबात कौन या हुकूकुन नास का तो अति जिंगमियों योत नरेक अति तरफ ना अदा का तो मावाना फूज या वारिस को ने अति जिंगमियों नुलुशा वाले अगर का तो नाम दे गुना पुलुशा हा दुमी दक्चा अगर नाम संग वारिस कुन अदा बना अता गुना इश्तन वारिसों मावाना दे गुना पाती जिमिया लुशा वाले मुस्तहब चिगाती मिंग चीजू मुस्तहब फिगर का मीज बस ये आता लेफ शिक जरे सदका बस हदिया बस ताना दे सवाब पहुंच लेपचा ए गुना पुखरी जाए का खलासा दू खनंग जुदागाना बहा शिगलिजा अहमना महमना मुहिमी बहाज यों दे दू शेख संग इशारा बस खलासा खचिगिस मसलन फातिहा बाबत से खैरिए का तंग नजरत खलासा सोम सोजो शेख संग तवजीह तंजे دي فاتحة بچاس با صلة رحیم یاد بالاخره کمسس به حقوق دیان چیزین بالاخره یول چن یران دوک بانه کمسس به حقوق یاچین سوم سونجوها کمسس به حقوق ادا چین کمسس بچگا کوی کنه یاره زندوق سنه بالاخره جخشی کویری نام پیانس زچاس با دیو حق این خلاصه لیزا آن روایت چیانوک تون خلاصه چیجو امام صادق یا امام باقر سلام الله علیه زمانی آن خلاصه صحابی چیگی خلاصه چیجو همسایک صحابی چیگرگل بنا صحابی اوده بوسترینگ کو اوده صحابی نام پیانو کوچی باسون جو تسلیت در بابل آخر اردر میومد چاواتن مسون چانیم بنا صحابی پو ناراحت سون قرآن ماتری اگر سون سے اوده همسایه نام پیان سون سے زره دکانا صحابی پو امام شیطن سوال بس می انی نا تریر گوشینه من کوی نام پیان چادر بانه من حقوق الناس لتریر گوشینه که دی چی سوال چی بسین دی حقوق الناس این همسایه این من باید چی جو کو چار گوشین دا طولا مثلا همسایه حق موچین هم دی فاتحه خوانی و چسبیانوک لخورتیانوک جخشی خلاصه دیان حقوق من کیمو ادا چین حقوق الناس صله رحیم سوم سونجی اطعام لیزا دیانو اهم مهم پو مثلا یان خیریه چیگا تنگ نظر چسبو دیو باید اهم مهم سنجش باروشین واقعا دی خیریه پیان تنگ چسبیانوک دی فواید کن گامه اون چی بهتر مت نباید دیو رعایت چار گوشین خلاصه دی کنا دی فاتحه خوانی نا دی نا مجلس جخسیرس یوم زریری کیم تنیان ناس پن یول پساپان لچی تنجو زن تنگ دیو بهترین چینجو حسنه این خلاصه بالاخره چیشا چین در بنا اتجلسون اتحدثون در نقل بسیار خلاصه آیا که تن جمع چاته جمع سون سنوادی آنو قسم ترنتوری نسبرا نمیتن جایها قرآن تلاوت بچا اموات مین مغفرت زرسا دعای توسل چیک بید مجلس چیک بید دیو اتحدثون اتجلسون آیا که تن جمع چاته جین جمع سون سے که تن سوسوس برا تنگ مت خلاصه برای دینی درین حلال حرام من بات در دنیا شامل چکین ان شاء الله دنیا بابا چه احسن البته برگزار باید بی من ایران نصیب توفیق سونشی و دونا مهم پو اخلاص این هادیانو خدا تحت فیادی عمل کن ان شاء الله انجام تموید بی من ایران توفیق انا شیخ فیق بود ناریک نه بهترین اندازه که من ایران لرتخفه گوچوس کی من ایرس من ایری اموات کنی مینا هدیه تانو سمن سق بدون لا من ایرس کوشش بچه حق الناس من ایری شیمی جیمن لسه نه حق الناس با ادا بچه دیر گبنا حق الله کن ادا بچه جو سق بچه لینا مهم این می هدیه گنزس و الحمدلله خدا الله شکر ادا بد و من ایری دی علما کن بالخصوص من ایری معاشرین و من ایری یول کنیانو زندگی برزس ناریک نه من ایری اسلام ترویج بین اسلامی سنت کن غنیری معاشرین و رواج گوچگین دنیای کنال خند علما کنی واقعا غنیرس ایتوک بس کومینا دعا بچاز اسناریک نا درین غنی اران لا تونت غنیری دنیای کا نا سرگل غنیری معاشران یانو زیادہ تر یول کنی غنی اران لا تونن کی دنیای کا نچرگل بنا سقط دلنا چکچگی کا حق یتزره یا دو ترید و دفن بچنا سغز اسناریک نا اجازت چگلنه چنه جو در واقع بهترین هدیه اسنان عملا غنیرس انجام تاسینده کنه چی بینا غنیری دنیای قلب چیز اسناریک نا شیخ چیک عالم چیک شون سے کوی کیت پی
حساب کن بچ حساب کتاب بچا خمس سمس چنا یادون ادا بچا یتیم اتیم شو شاید نه یادونی کا لقمه می دی تمام چیزات کن کی دو سنگن یری الحمدلله یری معاشره نو چک دنیا ارگل بنا واجب نه چخ بس اهمیت تا سے دی سغلا خیال جگتا دی سق چی وجہ سے کن دی سنگن یری دنی علماء کنی زحمت نه کون خلوص نیامبو دی اسلام پر ترویج بس به سببی که درین زسناری نه دی چیزات کلا دی مستحبین می چیزات کلا دی حساب اهمیت نان لہذا خدای رغزوی کنا سر خدای پروردگارا مید تمام علماء کن بالخصوص نای خط لداخ یانو اسلامی چوس پر ترویج بین اسلام سنت کن رواج گو چگن چک میون لا اسلام حق پر تخفا گو چگن دنیای کنا رالکن تمام علماء کن مؤمنین مؤمنات سغل خدای پروردگارا دیجا کنیانو غریق رحمت گو چک سے خدای پروردگارا ابا عبدالله الحسین نیم بو محشور گو چک رحمت الله و برکاته